هواپیمای پیشرفته آموزشی در ایران، یا که 130 به ایران اومد. سلام دوستان، خیلی خوش اومدیم به یه ویدیوی دیگه از کانال پارتیزان پلاس. ما امروز اومدیم با یه برنامه دیگه از معرفی مهمترین سلاح‌ها و حوادث نظامی دنیا تا اونا رو برای شما بررسی کنیم. برنامه امروز ما در مورد یا که 130 جنگنده آموزشی رزمی پشتیبانی نزدیک. قبل از شروع برنامه ازتون میخوام که ما رو لایک کنین و برامون کامنت بذارین تا بهمون انرژی بدین. اگر هم سوال یا درخواستی ازمون دارین حتما توی کامنت ها بهمون بگین. این برنامه توی سه بخش خلاصه میشه که در بخش اول یه مقدمه کوتاه از تاریخچه ساخت این جنگنده میگیم خدمتتون. در بخش بعدی به امکانات و کارهای این جنگنده اشاراتی میکنیم و در آخر هم به حضور اون در ایران و دلایل واردات این جنگنده خواهیم پرداخت. پس لطفاً تا انتهای برنامه همراه ما باشین. خب بدون فوت وقت بریم سراغ ابتدای برنامه. در اوایل دهه 1990 دولت اتحاد جماهیر شوروی از صنعت هوایی درخواست کرد تا یک هواپیمای جدید برای جایگزینی هواپیماهای آموزشی جت آئرو ال 29 دلفین و آئرو ال 39 آلباتروس ساخت جمهوری چک رو توسعه بده. 5 دفتر طراحی پیشنهاداتی را ارائه کردند. در سال 1991 پیشنهادات دیگر کنار گذاشته شد و تنها میگ ایتی و یاک یوتیسی باقی موندند. توسعه یک UTC در سال 1991 آغاز شدش، اما با فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی یاکوولف مجبور شد که دنبال یک شریک خارجی بگرده. در سال 1993 با شرکت ایتالیایی آروماکی برای توسعه مشترک این هواپیما که اکنون به یک AEM-130 تبدیل شده بود به توافق رسیدند. نخستین نمونه اولیه با نام یاک 130 دی در نیژنی نوگرود روسیه ساخته شد و در ژوئن 1995 به طور عمومی رونمایی گردید. این هواپیما اولین پرواز خودش را در 25 آوریل 1996 از فرودگاه ژوکوفسکی به دست آندری سینیتسین، خلبان آزمایشی یاکوولف، انجام داد. خب تا اینجا جنبندی از حرفمون داشته باشیم. یاک 130 یک جت آموزشی پیشرفته و جنگنده سبک فروسوت هستش و در اصل با نام یاک 130 AEM توسط یاکوولف و آروماکی طراحی شد. در طراحی اون توانایی های بالقوه جنگنده سبک در نظر گرفته شده. توسعه این هواپیما در 1991 آغاز و اولین پروازش رو در 25 آوریل 1996 انجام شد. در سال 2010 اولین سری از یاک های 130 تحویل نیروی هوایی روسیه شد و به عنوان یک جت آموزشی پیشرفته یاک 130 میتونه شبیه ساز مشخصات جنگنده های نسل 4 پلاس و همچنین نسل 5 همچون سوخو 57 باشه. یاک 130 قادر به انجام تهاجم سبک و انجام وظایف شناسایی هستش و میتونه در مأموریت های رزمی 3000 کیلوگرم مهمات رو با خودش حمل کنه. حالا بریم سراغ بخش بعدی برنامه، یعنی امکانات و کارایی این جت. این هواپیما از سال 2011 رسماً وارد خدمت شده و علاوه بر ارتش روسیه کشورهایی نظیر الجزایر، ویتنام، بنگلادش، بلاروس، میانمار و سوریه این هواپیما رو سفارش داده و یا به کارگیری کردند. یاک 130 هواپیمایی دو سرنشینه با بدنه ای از جنس آلومینیوم و کامپوزیت هستش که میتونه علاوه بر مأموریت های آموزشی در نقش یک جنگنده پشتیبانی نزدیک زمینی هم ایفای نقش کنه. این هواپیما تا 3 تن انواع مهمات رو با خودش حمل میکنه و برای این منظور دارای 10 جایگاه حمل تسلیحات در زیر بدنه و بالها و نوک بالها هستش. این هواپیما میتونه یک غلاف خارجی توپ 23 رو در زیر بالش حمل کنه. علاوه بر این یاک 130 میتونه انواع تسلیحات معمولی و هدایت شونده شامل بمبای 250 تا 500 کیلویی، راکت های 80 و 122 و 330 میلیمتری، بمبای هدایت شونده کاب 500 و موشک هدایت شونده خواب 29 و دو موشک حرارتی R73 رو برای درگیری های هوایی حمل کنه. همچنین این هواپیما میتونه دو غلاف جنگ الکترونیک در دو سر بال و مخازن سوخت خارجی رو برای افزایش برد عملیاتی با خودش حمل کنه. حد اکثر برد این جت تا 2100 کیلومتر و برد جنگی اون در حدود 555 کیلومتر و برای پرواز با سرعت مادون صوت نزدیک به یک ماخ طراحی شده. نیروی این جنگنده توسط موتورهای توربوفن دوقلوی AL222-25 که زیر بالهاش نصب شده تأمین میشه. حالا که تا اینجا یه برنامه اومدیم ازتون میخوام که ما رو لایک کنین و برامون کامنت بذارین تا بهمون انرژی بدین. حالا بریم سراغ ادامه برنامه.
یا که 130 از یک رادار OSA با توان رهگیری 8 هدف و درگیری همزمان با 2 هدف و برد کشف 60 کیلومتری استفاده می‌کند. هر دو خلبان از کابین‌هایی با فضای دید وسیع و مجهز به صندلی پرتاب K36 بهره می‌برند. علاوه بر این، کابین هر دو خلبان به سه نمایشگر دیجیتال رنگی مجهزه که اطلاعات پرواز رو برای اونا نمایش می‌دهد. همچنین خلبان کابین جلو از یک نمایشگر HUD برای نمایش اطلاعات هدف، کنترل و شلیک تسلیحات استفاده می‌کند. دو موتور توربوفن AL220-225 با قدرت رانش 49 کیلونیوتن قوای پیشران این جنگنده را تشکیل می‌دهند که در صورت جایگزینی با موتور AL222-28 این توان به 53 کیلونیوتن قابل افزایش. یاک 130 با دو موتور خودش قادر تا 1200 متر ارتفاع بگیره و با پیشینه سرعت 1050 کیلومتر بر ساعت و سرعت کروز 800 کیلومتر بر ساعت پرواز کنه. برد عملیاتی این هواپیما بسته به نوع آرایش تسلیحاتی و نصب مخازن سوخت خارجی بین 600 تا 800 کیلومتر. ظرفیت حمل این هواپیما در مخازن داخلی 1700 کیلوگرم استش که این ظرفیت با نصب مخازن خارجی به 2600 کیلوگرم میرسه. حالا بریم سراغ بخش آخر برنامه، یعنی حضور جنگنده یاک در ایران. با ورود جنگنده یاک 130 به نظر میرسه که ایران برای دریافت سوخو 35 آماده میشه. حتی یک ماکت در مقیاس کامل از یک جنگنده سوخو 35 در پایگاه هوایی جدید بسیار مستحکم ایران که دارای پارکینگ‌ها و مناطق پشتیبانی زیرزمینی گسترده هواپیماها به نام عقاب 44 هستش مشاهده شده. یاک 130 برای آماده سازی خلبانان ایرانی برای پرواز با هواپیماهای پیشرفته مانند جنگنده‌های نسل 4 خریداری شده. این هواپیمای آموزشی در راستای ارتقای توان آموزشی و رزمی نیروی هوایی ارتش ایران وارد کشور شده و به پایگاه هوایی شهید بابایی اصفهان ملحق شده. این الحاق در راستای قراردادهای تسلیحاتی با روسیه بوده. اینکه ایران تعداد نامعلومی از هواپیماهای آموزشی جت پیشرفته یا کوولف یا که 130 از روسیه دریافت کرده شکی نیست و برخی اونو پیش درآمدی لازم برای تحویلگیری جنگنده‌های سوخو 35 به حساب میاره. این جنگنده با اولویت آموزشی و مأموریت ثانویه رزمی به کارگیری میشه، ولی از سوی دیگه میتونه کامل کننده حلقه آموزشی خلبانان، بهبود ساعات پرواز اونا، افزایش توان رزمی در حوزه پشتیبانی نزدیک هوایی، یادگیری تاکتیک های تازه بر پایه پلتفرمی نو و پیشرفته باشه. ورود جنگنده های آموزشی رزمی یاک 130 به ناوگان نیروی هوایی ارتش موجب تکمیل سریع چرخه آموزشی و تامین کننده نیاز به هواپیماهای جت مادون صوت ایمن به عنوان واسطه ای ما بین هواگردای ملخی و مافوق صوت محسوب شده. همچنین پیش نیاز آموزش خلبانان نهاجا برای جنگنده های نسل جدیدیه که بنابر اعلامیه رسمی ارتش قراره به این نیرو تحویل داده بشن. خب یه جنبندی کلی از برنامه امروز بگم خدمتتون، بیشتر از این سرتون رو درد نمیارم. یاک 130 یک هواپیمای آموزشی، شناسایی و جنگی سبک دو سرنشینه هستش که برای شبیه سازی ویژگی های هواپیماهای جنگی نسل 4 پلاس و نسل 5 از سوخوسی و میگ 29 گرفته تا F-15 و رافاله، F-16 و یوروفایتر، تایفون و حتی سوخو 57، F-22 و F-35 طراحی شده. این جت ها دارای کابین کامل کلاس دیجیتال، سیستم پرواز با سیم 4 کاناله، سیستم دید روی کلاه ایمنی و سیستم ناوبری GPS و گلوناس هستند. با ورود این جنگنده، آموزش خلبانان برای استفاده از این جنگنده های شرقی و حتی غربی باز خواهد شد. خیلی ممنون که تا انتهای این برنامه همراه ما بودین. امیدوارم که از این ویدیو لذت کافی رو برده باشین. لطفاً اگه تا الان ما رو سابسکرایب نکردین حتماً این کارو بکنین و با لایک کردن این ویدیو به ما انرژی بدین. اون زنگوله رو هم بزنین تا هر وقت ویدیوی جدیدی گذاشتیم جزو اولین نفراتی باشین که اونو میبینین. اگر هم سوال یا درخواستی ازمون دارین حتماً توی کامنت ها بهمون بگین و اینکه تا یه ویدیوی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.